یکی از مشکلات عمده‌ای که ما می‌خوایم تو این ویدیو بهش بپردازیم اینه که یه زمانی از شما مسیر دیتا سورس تغییر میکنه. فایل اکسل توی درایو بوده، بعد فایل اکسل جدا میشه میره جای دیگه، کپی میکنید، کات میکنید، میبرید جای دیگه و نیاز دارید وقتی به روز رسانی رو میزنید یا رفرش رو میزنید میبینید که بهتون ارور میده. این نکته اول. نکته دوم، شاید یکی از ستونهای اون دیتا سورس فایل اکسل تغییر کرده نامشو، برای همین تابلو نمیتونه بشناسه و پیداش بکنه و ممکنه بهت ارور بده، که این مشکل رو با همدیگه میبینیم که چجوری میشه این دوتا مشکل رو برطرف کرد به سادگی و خیلی سریع و راحت. بریم با همدیگه این موضوع رو توی تابلو ببینیم. همون جور که دارید میبینید من همون دو تا دیتا سورس های قبلی رو دارم. خب دیتا سورس اگر فایل اکسلم جابجا بشه و مسیرش تغییر بکنه باید چیکار بکنم؟ خب کلیک راست میکنیم، ادیت دیتا سورس رو میزنیم، رو بخش کانکشن روی آپشنش کلیک، ادیت کانکشن رو بزنیم، مسیر جدید رو با بروز بهش بدیم و مسیر جدید رو پیدا بکنیم و بگیم برو از اونجا اطلاعات رو بخون. من برمیگردم روی شیت. چه گزینه های دیگه داریم؟ رفرش داریم، ویو دیتا داریم، رینیم داریم. میتونیم همینجا ما رینیمش بکنیم، بگیم خب دیتا سورسمون رو اسمش رو تغییر بده. در صورتی که توی بخش خود دیتا سورس هم این قابلیت رو داشت، ولی خب ما توی شیت اومدیم اسمش رو تغییر دادیم. بعد میتونیم دابلیکیت بگیریم، کلوز بگیریم، اکسپورت دیتا ازش بتونیم بگیریم، یک حالت کپی از اون دیتا براتون میگیره. خب ادیت دیتا سورس فیلتره، اگر فیلتری روش اعمال شده باشه تو بخش دیتا سورس اینجا بهتون اجازه میده. الیاسز هم که برای مبحث الیاسز هاست، پابلیش تو سرور، اد تو سیو، دیتا سورس اسمش مشخصه. و اینکه شما میتونید به صورتی اکسپورت بگیرید خود دیتا رو به صورت CSV و پرپرتیس هم داره که در مورد پرپرتیس هم صحبت میکنیم. حالا چیزیه که به صورت کلی پرپرتیس هم یه اطلاعاتی در مورد خود تیبل میده. حالا ما بخش اول رو دیدیم، یعنی اگر دیتا سورسمون تغییر کرد میایم اینجا ادیت دیتا سورس رو میزنیم، از این بخش کانکشن ها ادیت کانکشن و میریم اون مبحثی که دیتایی که جایی که قرار دادیم رو بهش معرفی میکنیم. حالا گزینه که وجود داره میرسیم به نکته دوم. تو نکته دوم ما میایم و به جای مثلا میگم یکی از اینها سگمنت، اینو سگمنت 201 میکنیم. درست شد؟ بازش میکنم که قشنگ شما ببینید 201. حالا من قبل از اینکه بخوام اینو سیوش کنم میام اینجا و از سگمنت توی گزارش هم استفاده میکنم. دقت کنید، از سگمنت توی گزارش هم استفاده میکنم. حالا میایم اینجا سیو رو میزنیم، اکسل رو میبندیم، فایل اکسلمون رو میایم اینجا و یک رفرشی از این دیتا میگیریم. نگاه کنید سگمنت برای من ارور شد. وقتی میگه سگمنتد اروره یعنی پیداش نکرده. توی دیتا سورس هم اگه تو دیتا ها هم نگاه بکنید قشنگ اینجا اومده و برای شما یک علامت تعجبی گذاشته. برای اینکه این مشکل رو برطرف کنیم روش کلیک راست میکنیم و گزینه ریپلیس رفرنس رو میزنیم. میگه حالا به هم معرفی بکن ببینم این کدومه. این فیلدی که معرفی کردی رو من پیدا نکردم، به هم بگو این کدوم فیلد است، اگه اسمش تغییر کرده به هم بده. بله من میگم سگمنت 201.
و مشکل ما برطرف میشه. پس از این بابت هم خیالتون راحت باشه، اگر دیتاتون تغییر بکنه خود تابلو سریعا بهتون این موضوع رو نشون میده که شما با یه ذره نگاه کردن رو فایل اکسل و منبع داده ایتون و دیتاهای تابلوتون میتونید به راحتی موضوع رو درک کنید که خب تغییر روی اسم بوده یا یک ستون جدید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.